غزل چند بگویم من از نادانی، بشنوه دوست اگر کاشف معنی دانی. صفتی پنج برادر و محبت خوانی، زان که با نظم بگویم صفتی شانی، تا که معلوم شود هر که کند دهقانی. و جهان پنج برادر بودند، همه از یک پدر و از یک مادر بودند. جمله بسیار سخندان و دلاور بودند، تیر یک چوب بودند، جوهر از یک کانه. آیا که دایم در خدمت سلطان میرفت، وان دیگر سوی معلم به سبق خوان میرفت. دیگرش در طلب صیدی بیابان میرفت، وان دیگر دف و کفو مجلس خوبان میرفت. خردترش کل به طلب از پی گندم رانی. جمع شدن پنج اخوان، جمله دشنام و تبر را بزدن بر دهقان. یعنی همراه رفیق تو شدی با گاوان، رنج بیهوده و بسیار مکش نادان. مونسی آدمی اما تو کم از ایوانی. از جوق و سپار بند به میان ترکش و تیر، یا بدو کام بنشین خوان کلام و تفسیر. بر شکاری نخچیر،
با برکف گیر که به هر لحظه کنی خوش خانی. ایخوان چنین گفت جواب نه مرا هست هوسی خواندن علمو نه کتاب. نه مرا هست هوسی است نزینو نرکاب. نه مرا هست هوس ناله تنبور و رباب. لر و پاروب کشم مهنت و سرگردانی.